هر آن کس قدر مادر را نداند، هر آن کس قدر مادر را نداند، همه دنیا بر او لعنت بخواند. چو شیرین است مادر بهر فرزند، کسی مادر ندارد او بداند. مادر چه کلمه دلنواز و دلانگیز، گویا نخست کلمه ترانه بخت. ای مادر تمامی عمر پیکر نحیف، جسم ضعیف، صورت شریف، روی ماهتابی تو را یاد میکنم مادر. پسمان میشوم دلم گم میزند. تو وجودی خاکی نه، سماوی و غیبی هستی مادر. مادر عمر تمثال تو را کافتم و نیافتم مادر. کاش تنها یک بار به جای شمس خاور از مشرق امیدم خورشید روی تو طلوع میکرد و صبح صادق چشم گشاده روی تو را میدیدم مادر. آه مادر، آخر این تو بودی مرا از عالم آدم به صحن وجود آوردی. سر گهواره من دامن شبی تار و گریبان صبح صادق با الله های شیرین لحن شکربار تاجیکی بر قلب معصومم ریختی مادر. آه مادر، این تو بودی که پرده جان دامنداز هر قدمی نااستوارم کرده، دستم بگرفتی و پا به پا بردی مادر. رویش آموختی رویش آدمیت به مژگان خاری پایم گرفتی مادر. سایه دست مهربارت بال همای سر من گشت مادر. خودت رکن پاینده ایوان قصر پرحشمت سعادت خاندانمان بودی مادر. آخر پسر بودم حکم شاهی داشتم، مسندم سر زانوی تو بود گویا زمینم نمی برداشت. هر حکمم اجرا، هر خواهشم پیدا، هر طلبم برجا بود مادر. اما ناگه رعد غوری گوش خراش برق رخشید سایه قسان، زمین لرزید مصر و وار. شهستان ایوانی بختم غلطان، ایوان سعادتم به خاک یکسان. مسند و تخت جهانداریم ویران و واژگون گشت مادر. آچه جان، مرا به کس نمان همراحت ببر. نوحه می کردم خون می گریستم و جگرم آب گشته ریخت از دو چشم ترم. کجا شد مهر و محبتت که بار سر نبرداشتی، سویم نیم نظر نافکندی.
سویم نیم نظر نافکندی، سعادتم بشکست. سعادتم بشکست چشمه عیش و سرور کودکیم به یک بار ابدی خشکید. میوه این نو نهالی بچگیم غورمر گشت. مادر آخر دعای خیلی تو شمشیر بران، کلید فتح کیهان. منشه فیض فتوح خاندانم بود مادر. آه مادر، ای مادر جان، ای مادر جان، در غم تو زار بگیریم. ای مادر جان، در غم تو زار بگیریم. بارانی نیستان شوم و هر سال بگیریم. هرگه که نامی تو آید بر زبانم، دیوانه صفت در پسی دیوار بگیریم. من آه کشم با دل افگار بگیریم. بر مادری تاجیک علمدار بگیریم. مادر، در ستایشت به آخر گفتن بسا زیباست. مادر بجا دلانگیز، صداقت ریز، وفاخیز، عطربیز، ولی هنوز ناقص و ناتمام. گویا چیزی را که من میخواهم نگفتند. دل میخواهد چیزی دیگری گوید، ولی چی چاره سازم؟ حیفا که زبانم لال است در ستایش وجود سحرانگیزت مادر. آه مادر، جنت که رضای مادران است، در زیر قدم مادران است.